3 دهه بدون باران سپری شده بود. دشت‌های حاصلخیز پارس دیگر همانند کویر نمکین لوط نابارور شده بودند. چند تیر از تخت جمشید پرتاب شد. سرزمین پارس توسط کوشانیان، جنگجویان خونخوار شرقی، مورد حمله قرار گرفته بود. جنگجویان پارسی به هر قیمتی که بود از سرزمینشان دفاع کردند. اردشیر قهرمانانه مقاومت کرد، ولی نیروهایش یکی پس از دیگری بر زمین افتادند. آناهیتا آخرین جنگجویانش را به زمین نبرد خواند. پیروزی برای یوویشکا سردار کوشانی امری قطعی بود. تا اینکه تاریخ مسیری متفاوت در پیش گرفت. 7 جنگجوی گارد جاویدان بهترین مبارزان سرزمین بودند. یکی از آنها قرار بود شگفتی ساز شد. گارد جاویدان به پیش! آناهیتا، نگران من نباش، مشکلی برام پیش نمیاد. تخت جمشید رو نجات بده، برای همین آموزشت دادم. میرم به سربازای زخمیم کمک کنم.